صبح روز یک شنبه 3 تا بازی که وابسته به سود ایران بود انجام شد و نتایجش طوری نبود که ایران بخواد بیاد بالا و ایران از جام جهانی حذف شد. من الان نمیدونم من خوشحال باشم، ناراحت باشم، برام مهم نباشه. از یه ور خوشحالم چون یاد کارهای گذشتهشون میافتم که چه کارهای فولی انجام دادم و میگم که همون بهتر سود نکردید. از یه ور ناراحتم چون که تو عرصه جهانی آبروی خودمون میره و مردم خارج خب نمیدونن چه اتفاقاتی اخیراً تو ایران افتاده و اینا چه کارهایی کردن. میگه که چرا شما از تیم ملیتون حمایت نمی‌کنید؟ و همینطور نسازی که ما انجام ندادیم. شاید اگه امثال کوشکی رو به جای مثلا امثال مغانلوها ما ترجیح میدادیم و میبردیم تیم ملی، شاید الان از گروه بالا میومدیم، شاید چه میدونم انقدر بازی خوبی انجام میدادن که ما میتونستیم آینده اون بچه‌ها رو بسازیم و چند تا باشگاه تاپ اروپایی میافتادن دنبال خرید این بازیکن و این میشد یه افتخار بزرگ برای ما ایرانی‌ها. ولی خب امثال امیر قلعه‌نویی که اصلا یارو انگار افتری داشت پس میداد تو زمین، اصلا حوصله نداشت بره کوچ کنه تیمو، نشسته بود یه گوشه، و امثال مهدی تاج که کلا فقط بخور و بخوابه و هیچ کاری برای پیشرفت فوتبال مملکت نمیکنه، انتظار زیادی هم نباید داشته باشیم به نظرم. تا زمانی که وضع ما اینه هیچ خبری از پیشرفت نیست دوستان.